السلام علیکم بینندگان عزیز مخلصان برنامه لذیذ با علاوالدین امروز در مهمانی ما یکی از برادران بسیار عزیز ما بسیار آوازخوان بسیار شناخته ما بسیار شخص بسیار ایجادکار و حلیم و خاکسار راهبر بدیعی فیلارمونی دولتی به نام استاد کشریف جورایف نجمدین قلندر قدم جناب بودن خوش آمدید برادر عزیزم به برنامه ما ما بسیار از شما می‌ندور هستیم فرصت یافتید پیدا کردید با این قدر مسئولیت بلند و کاری زیادتون نگاه نکرده کاری ایجادی بسیار هم در ذمه شما است بر دوش شما است میدونیم شما با وقت پیدا کردید و اومدید که یک لحظه هم باید با ما باشید و کمتر از صحبت شما ما بهره بریم زنده باشید زنده باشید خوش بعد از خوش آمدید البته ما با سوال میتیم که برادر عزیز ما نجمدین چی خوراک چی غذایی میپزن من میگم گوشت که شدی خیلی خوب است پس چیزی با گوشت هم البته چی است گوشت که باشه دارم معلوم میشه که چیزی با مزه میشه بله خوش تشکر زیاد خیلی که میگن ای دل صبور باش و مخور غم که عاقبت این شام صبح گردد و این شب سحر شود خیلی شام ها صبح گشتن شب ها سحر گشتن امروز با دعوت شما بسیار میندار میکنم از شما که ما رو به این برنامه دعوت نمودید با مخلصان روبرو میشیم و مخلصان درباره سرودخوانی ما البته چندین سالها شد معلومات دارد در این باره ما میتونیم گپ هم نزنیم چون که اونها از ما زیادتر میدونن مخلصا بسیار نازک سنجن در هم میبینن ما یک سرود در یک سال تهیه کنیم و در 3 دقیقه به هوا میتیم برای همین باز در اینجا امروز معلوم میگردد که باز ما چی هنری دیگر داریم. چی هنری داریم؟ بقالی که با یک مرد چی هنر کم است. برای ما مقصد ما همین است که باز یک پهلوی هنری دیگر شما را برای مخلصانتون پیشنهاد کنیم کشویم و باز محبتشون مهرشون نسبت به شما زیادتر شود. زنده باشید. خوش گوشت من میبینم کارتوشکا سبزیجات من اینجا کبوتی گرفتیم و پیاز پس خوراکی تیار میکردیم ما که نجودین این یک کبابچه یک کبابی بله کبابی دوستان هم گویم خطا نمیکنیم بله کبابی دوستان پس از این میبرد که نجودین خودشون اگر رفیقان دوستان جمع اومدن در همه یک گوشت کمتر پیاز و کارتوشکا گرفته کباب برای دوستان تیار میکنم خوش مرحمت من به شما چی بتونم خدمت کنم از گوشت سر میکنیم خدا گوشت که باشه من گوشت پیش شما میکنم پیش شما میمونم از تختشم بگیرم کورد میگیرم کورد از همه تیز شه میتیم اوکی نجمیدین از تختشم میدیم کورد شکچه من میگیرم طرزی میده کردنش گوشتش شما خودتون خوب میدونید این خوراک خودتون یاد گرفتید یا اون کس به شما میشه که خودتون فل شوق و ذوق گوگو گفتم داشتید مثل راستی همین راستی که من داشتم من یک فیل دارم که همین کوه گشتن رو نغز میبینم بسیار دوست میدارم همین کوه گردیه ده و با دوستا که وقتی که کوه ها میرفتیم چی میکردیم در اونجا باید یگون چی پختن در کار همین آیسته از خودمون با بعضیاش مثلا این چیزی که حاضر ما میپزیم اینا ممکن بسیاری ها نکنن لیکن من همین چیزا مثال میتونم که انا با مخلصا پیشکش کنیم خاطرشون میکنم که برای چی کوه گفتن کوهستان گفتن آخه این کوهستانی نه که نجمیدین زاده کوهستانی و البته تاجیکستان قریب همش کوهستان است لیکن این کس ما در یک موضع زیبای تاجیکستان به وی رسیدن تربیت یافتن کلان شدن که به فکرم هر بهار دوستان یک بهانه میجوان که یک بریم همین نجمیدینی برادرمون خبر گیریم و در یک رفته در یک جا شینیم و شب روز کنیم با ستاره ها نزدیکتر باشیم بله کوههای زیبایی همین ورزاب که نجمیدین همونجاست راست خطا نکنم اگر بله و خیلی خوب و چشمه های بسیار مصفا آبای هست بله باور کنید اگر نجمیدین من اونی که کمی استخوان دارد هیچ گم نیستادم خیلی این خیلی نیستادم خیلی کم خمیش هیچ گم ندارم یک ما چیز در کار که گوشت ما یگون نمک کنیم انا بهترین کار میتونم به شما نمک هم لازم باشه نمک میگیریم کمی نمک خوش
این میدونید وقتی که دوستان جمع میشن کنار گیری دیگ کوه یکش رفته آب میبره یکش چیزو میده میکنه همین خیلی این نزدیکتر میکند باز این بود در حقیقت همش انداخته گوشت همش انداخته ما کمتر نمک میکنیم خوش اینو میتونم روشن کنم یا که بر وقت مادن در کار بود باید عرق کنه شما میقدر محبت به صنعت و به هنر و آوازخوانی این ای کجا سر شده اینجا میمونیم بله این اینجا میمونیم خب این همه این چیز این هنر منشأ میگیرد از گذشته ها بله مثلا باباها پدرها مثلا به همین کارا مشغول میشوند بعد فرزندها میبینن این چیزا را ما هم در وقتی که ما خرد بودیم پدرامون اکاهامون تقاییامون امکامون مینواختن رباب مینواختن دمره مینواختن بعد ما میدیدیم شما در یک محیط کلان شدیم به وی رسیدیم که لکه صدای دوتار و موسیقی علاقه شما جاشو در دیلتون بله این چیزا بود لیکن در اولاد ما همین خیلی بود که همه به همین بزکشی و من همین چیزا مشغول بودن بابامون و همه چوانداز و اسب سوار و من همین چیزا بودن خانه‌های ما در اسبا بودن قریب بسیار اسبا بودن اسبا نگاه میکردیم و حالی کمتر همین آب شود بعد روغن میندازیم بعدا با همین رباب می نواختن رباب و دمره می نواختن در خانه ما که بسیار شوق به همون اسب سواری و همون اسب نگاه کنی که بود اونقدر اهمیت هم نمیدادیم ناگفترم بود که سببی در ورزا وطن دار شدنی بابای نجودینی ما بابایشون بابای قلندر بود که سببش که رئیس با همچون رئیس راهبر سرور آمدن همینجا وطن دارشون آباد کردن یک گوشه مثلا کشور ما را بله بعد همین سبب شد شادروان اکمان بودن یک تا بسیار چواندازی نامی هم بودن که غلام علی میگفتن اونا از تشکند یک رباب آوردن اونجا بز رفتن نباشه بز کشی رفتن از یک رباب آوردن روغن منست اونجا بله هست انا رباب آوردن و بعد هم مرا گفتن که همین رباب یادگیر همین یاد تو وقت رباب درس نگرفتم نه نمیگرفتیم ما فقط ما اسب نگاه میکردیم و بزو میرفتیم ذوق چیمون اون طرف بود بعد همین ما ریختن درس همین همش ریختن درس با کم شد کم طرف دیگه همین نواز گفتن من همین این بزکشی و این بسیار کاری زن و زن گفتن دستشون نشان دادن رحمتی گفتن که مهیب میکنه همه زدگی همه چی کردن گفتن این یادگیری چیزی خوب گفته و با خودشون همه یک موسیقی وای نواختن از موسیقی از یادم فراموش نمیشه در این محکم زبیدلویف اکی غلام علی رحمتی اکی غلام علی همه را نواختن سرود با دیدنی تو آمدم ندیدم میروم من بود این سرود پیش خب ان که محکم زبیدلویف گفتید من یک سرود شوخ کردم میخوندم که پنجه بر در میزدم تا نیمی شب در وانه شد همین موسیقی همین نواختن خب رحمتی همین موسیقی نواختن ما هم دیگه خیلی گرفتیم ما هم دوره دیگه همین بسیار دوست می‌داشتیم استاد اودینا هاشمی بسیار دوست می‌داشتیم سرود جنگلک مویداری و دیگر خیرمنی گل و اینا بسیار در همون دوره در بین مردم محبوبیت بسیار داشتن این سرودا بعد من هم رباب گرفته و همه خیال کردم که در نواختنش آسان نمیشه جنگلک میگم نمیشه جنگلک مویداری میگم نمیشه بعد رفتیم پیش اکم رفتم گفتم آخه این نمیشه این جنگلک نداره این رباب بابای با گرفتن با نواختن خیلی گرفتن نواختن همین خیلی آهسته رباب یاد گرفتیم رباب یاد گرفتیم خودتون یعنی که به یکم استاد هم خیلی پدر می نواختن یعنی کم به شما کمک میرسید البته رحمتی کم می نواختن با ما کم بگو یاد میدادن هم خیلی آهسته خیلی دوره جوانی خیلی تیز یاد گرفتیم از گوی اون است که شما بسیار همین یکم ذوق خواهش بلند داشتید و بسیار کودکی بودید که تیز همین به قول معلوم بسیار یک سیپاهی همین خیلی بود خب ما زیر
равған монгуш тағир шудан мо карточка тайёр мекунем. خیلی خوب. کارتشکا تیار میکنیم. مشکل در ما بندیم. شما با من فقط فهمونید که چیکار کردن در کار است. بعد با شما درباره شما میستم برای میده کردن کارتوشکا با شما خدمت میرسونم. بعد یک سال دو سال وقتی کم کم رو بابا یاد گرفتیم و چی کردیم. بعد ما بسیار شوق با اکاردیون. اونجا بسیار اون سال بسیار معمول بود اکاردیون. اکاردیون بسیار معمول بود. اکاردیون درتون باشد. اگر نجوین در همین معرکه بسیار یک اکاردیون بود یک تاولا که دوره. بله. دیگر یک باس میشید که دیگه باور کنید. این خودتون آخه بعد آیندم با یک اکاردیون بسیار میرفتید. بعد با این چیزا با هر یک کار با یک معنی و موقع خودش دارد. مثلا یک کسی در کار که از اون کس مثل عبرت گرفتن در کار یا که از اون کس پیروی کردن. بعد هم کورسی تقوی من این گلمراد تقویف بودن. استادی مونه که با ما تربیت جسمانی درس میدن. بله در دوره استودنتی ما درس میدن. بله. او کس بسیار یک هنرمند خوبن. هنرمند خوبن. اکاردیون می‌نوازن و مثلا بسیار یک سروده خوب. بسیار ما اون کس دوست می‌دارم استاد. بعد پیش او کس رفتیم. او در ما در نزدیک زندگی می‌کردن. ما در چهارباغ زندگی می‌کردیم. اون کس در گویم که شهر کی سمن زواد منم پاسیوک سمن زواد پوشی نادیره همونجا زندگی می‌کردم. ما از همونجا پیاده پیش استاد می‌آمدیم که یگون چی یاد گیریم گفتن. از استاد گلمراد تقویف خیلی بعد آموختیم نازکی‌های منم اکاردیون نوازی و سرود خوانی و منم چیزای واسطه خیلی نواختیم و بعداً با از اونجا بعد بله دوستان عزیز خاطراتم میکنم باز تقویت دادن سخن‌های برادری من نجمی گلمراد تقویف و ایستا بعد در برابری دانشکده تربیت جسمانی ختم کردنشون باز دانشکده فرهنگ و صنعت ختم کردن. بله. استاد شدن کار کردن. یکی از اساسگذاران انسامبلی نزد وزارت مدافعه کار کردن. خطا نکنم. بله. و اینقدر آهنگا سرودهای وطن پرورانه و وطن دوستانه سر آوردن. بله. خوش. حاضر من. الکی قدم اول موندیم من راست ندیک شدم من گوشتش انداختی بگذار بالا نمیخوای ایستاد الو باشه که نمیخوای ایست کمتری مو الو با فکر کنم تا بالاتر چیه الوش اگر وید پاستر کنیم چه امکاناتی پاس کردن داریم کمتر کنی من دوز نوز میتونیم هفت کنیم یا که شاید بگویی مالش این هفت کنیم شده روان گرد شد. خوب پس بعد در یاد دارم که استاد بسیارتر از اشعاری استاد احمد ظهیر میخوندن. بله. در همین هم سبب شد که ما رو به اشعار احمد ظهیر بیاریم. هنوز احمد ظهیر وقتی زنده بود در قید حیات بود که ما احمد ظهیر گوش میکردیم با واسطه رادیو. بله وقت تلویزیون ها چی ثبت ها بسیار کم بودن نهایت کم بودن و شب ها ساعت یک دوی شب رادیوهای من و وی اف و شب میبینی که شب های زلمانی همه خیلی گویا که بعد بسیار علاقمند شدیم بعد هنری احمد ظهیر آیسته شخصایی پیدا کردیم که از افغانستان می اومدن ثبت احمد ظهیر داشتن میرفتیم از اونو ثبت کردن میگرفتیم کسیت بود و اونو خود چیزا بود. پس ما میتونیم یکی از استادان شما حسابیم استاد گلمراد تقویف اکو استاد اساسی من گلمراد تقویف برای که من همه در همه حیات همه چیزا از همون کس آموختم ده راستی گپ. بله انا گلمراد تقویف با من هم طرزی آوازخوانی مثلا طرزی نواختن طرزی آداب طرزی رفتار انسانگری همه پهلوهای زندگی گویا که با مثل یک پدر اون کس با من می آموختن. بعداً وقتی که سال 81 ما با دانشکده صنعت داخل شدیم بعداً شما اونجا داخل شدیم من یاد دارم چیزایی که مثلا شما اونجا میخوندیم. ولی ما شما رو خیلی جای جوانی خوشقد قامتی چیز در یادم بوز بله هم خیلی بله در یادم هست. بله شما خوندن چون که اونجا دانشکده خیلی بود که همون در هر شورابینی و درس‌های عمومی داشتیم
و تیسیز هم دیگر هم میدیدیم. بله. اون دوستی که ما با همراهی مثلا ما خیلی که ما با شما بودیم، کاش ما از ما کمتر پستر میخونده. ما اگر در یگان جو همین بچه‌ای که دوره خودمان خوندگان میبینیم باور که دل آدم گم میزنه دیگه. رنگ یک برادر، رنگ که همین یک خیشی نزدیکترین باشه. راست. همین خیلی یک آدم حسیات میشود. باور کنید. من همین خیلی نمیدونم که دیگه را میبینیم همین اخیر بچه‌ای که همین دوره خودمان خوندگی باشن، همون بسیار یک با مهر حتما پرسپوس کرده و همین چون که همون چیزا ما بسیار نزدیک میکرد. ما علاقه با چهارم کورس و دیگر کورس‌های بلند قطعی در همون پختشینی و همونجا با دوست میشدیم و اکرودار میشدیم. بعد یک همکاری ها پیدا میشد در ایجاد کردن و بعد مصلحت میپرسیدیم از این و آن. راست. خوب است. و مثلا شما مثال آوردید که پیش از همین سبکی ما بسیار توجه داشتیم به شعبه اکتوری. مثلا بعضی کارهای دیپلومی ها را کارهای امتحان سپاری اون رفته تماشا میکردید. راست. همیشه از هم احوال هم دیگر خبردار و چی میگفتید؟ جزمون بیشتر بده. پیش میمونیم پایین حاضر مولگیش بحث کردن. این دستوشک مخصوص برای همین. انا برای دیکاپا. دیکاپا برای. دیکاپا رو در کره کی مو خوشتا کرده. افروده. کو باید بریم که چخیل داخل شدید. بسیار مشکل بود داخل شدن بدونش که این فرنگ مثلا دیدن که راحت بودید. چخیل بود؟ راست دیگه اما دوره خیلی چیزا ما و شما میدونیم بسیاریا این چیزا رو نمیدونن. پیش از داخل شدن همه بسیار توجه میکردن. چهره تلویزیونی به نظر میگرفتن که مثلا آینده اگر همین بچه یکی اکتیور شود یا که اگر هنرمند آوازخوان شود یا که مثلا یگان مطرب شود اگر در تلویزیون مثلا چخیل بله نمودی همین میتونه هم ظاهر و هم باطن یک جای بودن. بله اول همین میگذاشتیم. اگر همین که نمیگذاشتیم با امتحان ما راه نمیدادن. شخصا ما دم کشیده بوده همین تو میخریم ایست میریم اون طرف میریم این طرف میبینیم اون طرف میبینیم استادا شتگی 10 15 نفر همه طرفا و یا نگاه میکردن که قد و قامت نگاه میکردن، چهره رو نگاه میکردن، همه به نظر میگرفتن. بعداً کدوم با شخصیت وجود بودن. من شخصا همین چیز دیده بودم که بودن بچه‌ای که مثلا ممکن چهره‌هاشون در همون از کمیسیون ممکن معقول نشده بود. اونها با دانشگاه ملی یونیورسیته میگفتیم یونیورسیته پیشنهاد میکردن یا که دانشگاه خواجگی قشلاق مثلا دیگه جو توصیه میدادن که مثلا خیلی بچه همین سوادنکشه میدیدن شد با سمت معلمی رفته کار کنه. معلمی مثلا مکتبی صنعت اونجا موزیکال پداگوژیکی چه بود که بخشی پداگوژیکی یعنی به خیلی هر چیزا میگه که من میدونم که چند نفر شما دوستانی هستن که اومدن مثلا با اکتوری دیدن که مهارت رقص کردن دارد با شعبه رقص. که در شعبه رقص دیدن که شوخ است مهارت اکتوری دارد با اکتوری. همین خیلی چیزا میکردن. توصیه میدادن که اون طرف بود. بسیار مشکل بود اونجا هنر را بسیار میسنجیدن، همه طرفا دانش بسیار میدیدن. خب انا گفتم که من شما اومدید گفتن که بسیار جوانی زیبا خوشقد قامت. اکی خیلی نگفتن ممکن همین خیلی گفته باشن بین خودشون ممکن گفته باشن. خیلی بعد بود امتحان رو راحت گرفتیم همونجا خیلی داخل شدیم. بسیار مشق میکردیم راستی گفت بسیار مشق میکردیم خانواده شب و روز مشق میکردیم که چه بگم در پیشمو از روی حکمانی که هم دوره مسلمان میسنجیدن. تو داخل شدن تو نکنه نجبین شما برآمدید به صحنه حافظی میکردید در اون معرکه اون خرسندی در خیلی نرآمده بودید. چرا ببینید مکتب ده وایس اوسخون که شما علاقه میشناختن. اصلی هفتمی هشتمی علاقه ما اوسخونی میکردم. سرود میخوندم. چی بود در رپرتوارتون؟ کدام سرود ها بودن؟ کدام ترانه ها بودن؟ ترانه های همون دوره بسیار محبوب سرودهای استاد آدینه هاشم یا دوست مراد علی یا که استاد ظفرنازی، استاد جورابک مراد اینا سرودای اینو خیلی خیلی در همون دوره از زمین مون زهار و چیده میمولم باشش. این میساش همون شلاگرهای همون سالا. بهترین سرودها بودن یا ما همین سرودا با اخد میکردیم و چهاربینی مکتب ده میخوندیم. چهاربینی مکتب ده میخوندیم. بعدی که وقتی که دانشکده رفتیم علاقه قریب بیا که تیار بیاده اینو میگیریم. کدام ما دو واریانت شما پیشنهاد میگم کدام شما ده معقول است. آره میگیریم. یا که به گوشت وای دیگه کارتشکا با اینو میگیریم. ماشي خب
ана ки мо як бор гӯшта таф додем гӯшта мегирем лекин маззаи гӯшт камтар буд дар равғанам ну ҳаст албатта оҷа ман мемонам бо ин аввал бояд дигар кор мекунем бода тарзи ин тайёр кардем бо ба худи якай наҷмиддин хосазда ин ман накка бурдам ки гӯштат як бора бо гиран аввал як бор бо мегирем бисёри мо ҳамихе ки меандозем дар дарун дег то охират карточкаву аз болаш сабзиву пиёзу мо ҳама хела мекунем камтар мо дига хелтар мекунем да як чизи ин беҳтарин устоди таҷриба аст ҳамин аз таҷрибаи шумост як тараф дамонам шайна як тараф дамоне анака мо навбати картошка 50% пухтагӣ аст шодромон кароматулло кати ман ҳанӯз дар давраи мактабхонӣ шинос шуда будем мо барои хурсандиҳо тӯҳое ки меомад не мо дар як ноҳия зиндагӣ мекардем ноҳияи мо як буд ноҳияи рудаки ноҳияи ленин буд ноҳияи ленин зиндагӣ мекардем ма аз тарафи мактаб меомадем да мактабҳое меовардан ҳамуҷо бустону мана баъзе чора бинед чӣ мешуд ҳамин дар як мактаби ҳамин ноҳияи ленин гӯё ки бо шодравон кароматулло ҳамин суруди аҳмадзоҳир сабаб шуд да суруди аҳмадзоҳир чун дарахти фарвардин чун дарахти фарвардини аҳмадзоҳир чун дарахти фарвардин бале ҳамин мактаби мо дар болотар истодагӣ шумо ҳамин суруди зинда ба тарзи зинда буда вақто албатта ягон фонограмма худатон менохтед баъд ман амоҷа бо мактаби худмон амоҷа истодагӣ мо дар ин тараф истодагӣ як маълимон талабаҳо ҳама касе истодагӣ як кас ҳамин менавозад менавозад ман бисёр ҳамин як аҷоиб тофта рафта ҳамин бо диққат ҳамон чӣ нигоҳ мекардам ман шумо гуфтед навохтан мо ҳам дар як доираи мактаб ғунчаҳои санъат ки мешуд дар ансамбл рубоб менавохтам ва ҳамин чизиш дар ёди ман мондагӣ аст ҳамин навохтани ҳамин дар рубоб бисёр мушкил аст навохтанаш ҳамин рост баш шодравон кароматуллои қурбон ҳамина бояд синфи 10 мехондам мо синфи 8 хуб баъд мара файруд кард ва дид ки ман талаба аз дигар мактабохи ман талаби бегона аз дигар мактабох мактаби рақами 116 буд аймон баъд мара файруд кард гуфт ки чи ҳамин мусиқе гуфт бисёр бодиққат аз он мактаб омадӣ гуфт медонӣ гуфт аз ки аҳмадзоҳир аҳмадзоҳир медонем аҳмадзоҳир кам кам мо шаво гӯш мекунем радио қатӣ гуфтам гӯш мекунем ки аллакай шодравон кароматулло дар ҳамон давра аз суруди аҳмадзоҳир бисёр як ба як тарзи гӯем ки олӣ менавохт шумо як шабоҳат доред ба ҳамон устод бо дар ҷавонӣ зиёдтар ба устод кароматуллои қурбон ина ба фикрам як нақши роли худша бозӣ кард ки ҳамин ранг бисёр додарои мада монанд аст ки бошад ҳамин хел хай ҳамин сабаб шуда баъд мо дигар ба ҳунари шодравон кароматулло бисёр таваҷҷӯҳ кардем ки дидем ки дар ҳақиқат бе ягон ҷои таърифу бе ягон ҷои чиш ин хел ҳунарманда мумкин оянда насле ки аз пас мебиям мумкин оё бинанд аммо дигар наметавонем дида чунки кароматулло бисёр як ҳунарманди ҳам мутриби бисёр пурқудрат буд овозхони бисёр пурқудрат буд ва оҳангсози бисёр хуб буд хай дар ин мобайн бо дигар бачаҳо бисёр дӯсто буданд бисёр рафиқо буданд ки масалан ба оҳангсозию ба сурудхонӣ бисёр як таваҷҷӯҳ доштан агар муваффақияте мегирифтанд ҳар касе ки муваффақият мегирифт масалан мо кӯшиш мекардем ҳунари ҳамон каса нигоҳ мекардем аз он ҷо кӯшиш намекардем ки тақлид кунем ба ягон кас чунки ма баъдан вақте ки баъд мо калон шудему чандин солҳо гузашт як китоба хондем ки дар ҳамон ҷо аҳмадзоҳир гуфта буда ки копихонӣ тақлида гуфта копихонӣ аслан ҳунар нест аслан гуфта ҳунар нест ва баъд кӯшиш мекардем ки ҳамон ба тарзи худмон хонем бале рост гуфтед ва медонед ҳозир ман пеши назарам ҳамон солҳои ҷавонӣ омада истодааст соли 82 мо дохил шудем макаи наҷмиддин ва борҳо ма гуфтагӣ ҳастам вақте ки ман 1 сентябри соли 1982 як орзуи ҳавас аз соати 7 саҳар кариб институт омада мушкил истод ман актёри дохил шудам ва аввалин одаме ки ман дидам дар саҳни
دانشکده با امروی برادر ازم قربانی زویر این کرامت‌های قربان بودن کم روشن شد بود و کرته سیاه کستون بروکی سفید موی سرشون یک طرف شانه کرده خشتو نمیخلک سیمای زیبا و من حضرت پیش نظرم اومد که شما از محبت زیادتون احترام زیادتون اخلاص زیادتون با استاد کرامت‌های قربان بسیار لباسای با همون مونن نمیخواد بشه نمیخواد سفید آزاده طرزی راه گشتن یک طرزی مثلا موی رو شانه کردن و چیز کردن نمودتون بسیار یعنی که این محبت است احترام است اخلاص است و اولی سرودی که شما خواندید در مکتب است در چیز کدام سرود یادتون هست اقلا سرودی که در مکتب یکم بار ما پیشم طلبات اجرا کردیم اما دورادا شادروان دوست مراد علیم بسیار یک در تمام گوشه و کنار تاجیکستان محبوبیت پیدا کرده در قلب های مردم در آمده رفته بودن و در حقیقت آوازخوانی بهترین هم بودن بهار آمد گلستان مشکبار است همین سرود گویا که ما همه عزیز کردیم همین سرود یکم رباب خطی همین سرود ما خواندگی همین سرود خواندیم یکم بار همین سرود خواندیم همون اوچم گرفتید بهار آمد شیرین جان حق ما یعنی نوت‌های پس کردی گرفتیم نه اون رحمتی دوست مرد بسیار بلند شروع میگیرن بله همون حتما ما فکر میکنم بسیاری هم همین استادام همین میگن که برای کسی یک کمی پیروی میکنی بعد آیسته بعد خودت هم میسبزی البته به این نمیشه ولی به پیروی نمیشه در چون که هر یک شخص به خودش یک هنرمند یک خصوصیت‌های خودش داره بله انا مو باید سرخ کار گیستن مونده کار میشه سرخ شده از برای گردوندن ها سرخ شده استاد اسمت الله خالف هم هنرمندی در همون دوره‌ها بسیار ناتکراری بسیار سبک خودشون داشته دویتویی که با امروی استاد کرامت الله خواندگی هم بسیار خوش آمدگی بسیار خوش آمدگی بله هیچ چیزا اینا هیچ وقت فراموش نمیشوند نه یک چیزایی که هیچ وقت از یاد آدم فراموش نمیشوند ما خودمون میدونیم همین چیزا برای خودمون بعضا یادآوری میکنیم تحت این ترانه ها ما بسیار محبت کردگیم گفتگیم بله انا ولی میگیریم یک خیلی دارم که همه شخص‌های موفق بسیار دوست می‌دارم بله علوی جان مثلا ما در راه هنری اکتیاری مثلا من خود شما یک برنامه‌های علوی خودتون داره بله سلام علیکم بونم شوخی علودین بله من مثلا با دیگر دوستای هستن بسیار دوستای هستن که در راه هنر موفق شدن یک آوازخوان موفق شدن مثلا نباشم من در دوره‌ای که خودمون دانشجو بودیم قریب 30-35 نفر تمام کردیم در یک گروه من گروهی ما حتی شما گروه‌های اکتیاری رژیسوری با کمتر بودیم 20 نفر 15 نفر کمتر بود انا لیکن همه موفق نمیشن بعضیا یکی کسبش دیگر میکنند یکی باز صبر میکند کار میکند مهنت میکند ولی هر چیز من مخلص یک چیزم همه کدام شخصیتی که در کدام وای فرق ندارد خود مثلا هنرمندی آوازخوان است خود اکتیور است خود مثلا یا یگون دیگر ساحه باشد دیگر هستن که شخصیتی که در دیگر ساحه ها موفق میشوند مثلا یک بیزنسمنی مثلا 50 نفر بیزنسمن در بین هوا 3-4 نفر موفق میشوند مثلا کارشون کلانتر میشوند مثلا بعضی کارهای مثلا خوب کار میتونن من مخلص انمو شخصایی که همه در ساحه های خودشون موفق میشوند همونها من خود میشناسم نمیشناسم که همونها من مخلصی میکنم همونها من دوست میدارم تشکر اینو گیریم میشه اینو گیریم میشه مصلحت شما چون که شما که بسیارتر تجربه دارید خیلی خوب
این همون سوکی چی است؟ پامیدور یعنی تمات نیست سوکا؟ تمات نیست. میتونیم ریزیم این است. یک دیگه لو ریزش کنیم. ریزش. اگر که بدوریم. کنی؟ بس. شد. خیلی خوب. پس اینم علاقه من ریختیم. پیاز من که زیادتر بشه جمع لازم نیست. اما خب چیزی اگه نجبینید بینیده ما همین احمد شما داده هستید که وقتی که بسیار از ما هنرمندان همین مردمی ما یک عادتی دارد که در یک کاری مشغول باشد حتی دیوال سفید کنی است یکم کار است حتما یک ترانه زمزمه میکند و زیر لب هم را خوانده با البته حلاوت برده و اطرافیان مثل همون که شما مشق میکردید و همه در پس درتان بودن شما خودتان هم در وقت خوراک تیار کردن یکم چیز زمزمه کردن رو میکنید زمزمه دوست میدارید میکردید میکنید این خیلی است که ما خودمون که آوازخوانه که هم هستیم مقصد ما را فهمیدید من چی میخواستم خودمون که مثلا همین نماینده‌های همین ساحه که هستیم ما در وقتی چی کردن ما زمزمه نمیکنیم لیکن در اصل ببینید همه حتی مادرامون در وقتی گاو جوشیدن و در وقتی حولی رفتن حتما زمزمه میکنن یگون چیز من یک چیز در صحنه بسیار استفاده میبرم بعضی وقت همه داشته در میزن‌های اون چلو تسن پیشم بیا به بهانه با من نشم تو بیگانه میسگم چی میدونم مثلا ترانه اون چی خونده میستم این بسیار یک چیزی خوبه خیلی چیزی من یک شعار دارم دایم همین در هر جایی که مثلا همین یگون کس با ما اگر یگون همین خیلی میکنیم انا با کاری ما دیگه گویا که قریب که حل شده دیگه ده خب این زمزمه کرده انا اینا از عمری عزیز این بود ارمانم از خود به جهان یگان نشانه مانم از عمری عزیز این بود ارمانم از خود به جهان یگان نشانه مانم یک شهر اگر زیما نماند باقی یک باغ و یا نهالک سبزانم یک شهر اگر زیما نماند باقی یک باغ و یا نهالک سبزانم ببینید که هر یک شخص در زندگی بسیار کوشش میکند که به هر یک راه به هر یک طرزی باید در زندگی یک نامی خودش رو در همون دهه باشد یا که در همون ناحیه باشد باید مانند یک صحنه که مثلا خود شما به مردم پیشکش میکنید و مردم در یک حالتی مثلا همون حالت میخندن یک حالت چی میکنن این یک کار شوخی نیست این یک چیزی هست که مثلا یک شخصیت یک عصرهای عصر جاویدانه نگاه میدارن برای همین گفته است که اگر یک شهر اگر زیمن باقی نماندم باید یکون نهالکه یک شهر اگر زیمن نماند باقی یک باغ و یا نهالک سبزانه میدونید شما این ترانه خوندید که نجویدین من گفتم که این ترانه نمیخوام که بینندگان ما کمی خاطرشون آزرده باشد لیکن کمی در دلشون غم جور شود لیکن در تحت این ترانه که شما خوندید ما میتونیم همون برادران و دوستان و همکارانی که مثل استاد کرامت الله قربان عکسش مانیم در تحت این ترانه سبحانی سعید روح شاد باد مثلا دیگر هنرمندان از استاد دنیا هاشم و دوست مراد علی و مثلا هنرمندایی که شما نامبر کردید که با آنها همکاری کردید چی کردن مثلا هنرمندانی شناخته حیثیت هر یک آنها را میتونیم تحت این مانیم یک مثل ترانه هست که پاسی خاطری هر یک تسکین ها بودند یک نهالی ماندن یک باغی را سبزاندن یک گفتی که پای شما نهالی را تایید کردن با او رساندن در رشد نمایشان بود همین یک بسیار ترانه خوبی چیز که ما به دنیای دیگر بود بینندگان عزیز اینک با همراه برادر عزیز و مهمان گرامی قدری ما برادر عزیز ما نجم الدین قلندر ما خوراک را تیار کردیم این لحظه ها میکشیم بله
خوش یک بار دیگر ببینیم یک بار ببینیم خیر با گفتی گپای مردم روز که کنترل نه ببینیم آخر باور که عجیب شد در حقیقت همین طرز پختن این کباب من بار اول میبینم بسیار عجیب است باید در زندگی بله هر یک شخص یک کاری کند که بله نه این در یادها ماند ولی یک شاعر بسیار خوبی ایرانی رهی معایری است که ندانمان مهینا مهربان یادم کند یا نه فریب انگیزی من با وعده شادم کند یا نه من از یادی عزیزان یک نفس غافل نیم اما نمیدانم که بعد از این کسی یادم کند یا نه بله بله ببینید هم خوراک تیار شد هم باز طب ما بخوشید الهامی سرودخوانی من آمد بله خوب بسیار عجیب شد بسیار عجیب شد بینندگان عزیز با همراه ما باشید بعد از چند لحظه ما کباب دوستانه را میچشیم و با یک هنر دیگر یکی نجمیدین قلندر بها میمونیم با همراه ما باشید خوش اینک یکی نجمیدین تشکر به شما میگویم لحظه خیلی خوب بسیار علاکه همین مزه و طعمش معلوم شد همین پورا استودیوی ما را فرا گرفتن بوی مزه همین خوش یک میچشیم از همین کارتوشکا هایی که بها کردیم بله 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 گیرید شما همین کارتوشکا ها بله بله ببینیم کارتوشکا بسیار خوب شما در تشریح بدید که همین کارتوشکاش پخته باشد علاودی نپخته باشد من گفتم که پختگی است اینقدر خیلی خوب حرکت بسیار این هم کارتوشکا بیریون نه این در بوق پختگی و بسیار طعم عجیب و خوب که شما یک طرز نوی پختن کباب دوستان رو به ما یاد دادید تشکر میگیم برای شما برای اومدنتون سلامت باشید و اگر یکم تمنیاتی داشته باشید مرحمت اکای نجودی ما در یک مدتی کوتاه هم صحبت شما شدیم با اینقدر محبتمون اعتمادمون به شما زیادتر شد زنده باشید همین را گفتم که از فرصت استفاده برده یک چی آرزو دارم میخوام که در سرزمین یعنی تاجیکستان پیش داستان همیشه صلح و وحدت پایه‌انداز باشد پایه‌دار باشد و مردم در یک حالت تنجی و امانی زندگی کنند دیگر همش میشه بله همش میشه سلامت باشید اگر یکم خواهش یکم ترانه رو بدیهتا سراییدن داشته باشید مرحمت نگم چیز بیادتون چیزی که بایدتان بیاد چون از پیش فصل بهار آماده است بله ما علاقه بوی بهار گلی سیاهگوش مرحمت من آوردم از تقسیم کردم از باختر به همه مردم گلی یخشی کنم توفه کردم یک سرودی بهاری هم تیار کردیم که یک مصرعش یک دو مصرعش میخونیم در بهاران میشکوفد لاله صحرا با حلاوت هر برآرد لاله صحرا همه خیلی یک سرود است درباره بهار که نصیب باشد این سرود رو ما در موسم بهاری به مخلصان پیشکش میکنیم خوش آمدید دوستان عزیز بینندگان محترم همه شما را ما برای با برنامه ما همراه بودنتان میnnedاری میگوییم و از نام شما با اکای عزیزی ما برادر عزیزی ما استادی بسیار شناخته و محبوب ما نجم‌الدین قلندر میnnedاری میگوییم که آمدن باز یک بار دیگر خانه آبادی روزگاری نیک شادی و سرور به هر یکی شما تمنا میکنیم و در حقیقت همه ما انتظار بهار هستیم بهار پرفیض و برکت با برنامه های ما باشید
تا برنامه های دیگر عزیزان سلامت باشید.